اکثر مواقع ما تیم گربه‌سیای استقلال بود، به پرسپولیس اکثرا میباختیم، واقعا تیم قوی بود. تا ده دقیقه رو برابر همیشه دو تا گل جلو، همین ابراهیم آشتیانی و فریدمونی و علی پروین و اینا بودن، بچه ها اکثرا تیم ملی بودن، یعنی از 7 8 تا 8 تا 7 تا شو تیم ملی از 11 نفر که من تو زمین. چه جوری بود جلوشون بازی کردن؟ هوادارم داشتم میگم چه جوری بود جلوشون بازی کردن؟ سخت بود، ما جلو استقلال سخت، ولی استقلال همیشه چون جلو ما تجربه تلخی داشت، همیشه یه مساوی می‌کرد، گاهی می‌خوردن، برام به ما گفتن گربه سیاتی مثلا، ولی با پرسپولیس ما همیشه می‌باختیم بهشون، برام هر وقت میرم تو زمین می‌رسیم می‌بازیم. ولی تیم ما جوان بود، تیم ما بچه‌ها همه اوریج سنی 20 سال 18 تا 20، ما تیم جوانان راهن هفتش برای بزرگسالا بازی می‌کردن، یعنی هم حسین فداکار بود، حسین راهفر بود، من بودم، نعیما بود، دفاع راست ما بود، هافبک ها دو سه هافبک داشتیم که مثل اسب میدویدن اینا، موقع 4-3-3 بازی ما میکردیم و سه تا هافبک داشتیم و اینا واقعا عالی بودن، ریه شون اصلا مثل چی بود و جلو این تیمان کم نمیورد از فیزیکی، من از اندازه تجربه بازی و به حال بچه ما همه تکنیکی بودن، ولی خب تیمان قوی بودن دیگه، تیمای پرسپولیس خیلی تیم خیلی قوی داشت. اولا پرسپولیس استقلال پیرنشون به هیچکی نمیدادن، یعنی واقعا یک شرایط خاصی برای این دو تا تیم حاکم بود، تیم حکومتی بودن دیگه هر دو تا، مثلا الان یعنی استقلال و تیمسار خسروانی میگن اونم عبدو، هر دوشون هم بچه حکومتی بودن و سیاسی بودن و به هر کسی نمیدادن، حتی تیم ملی جوانان که من بودم سال 53 که تیم ملی آسیایی در تهران بود، من عضو تیم ملی جوانان بودیم با همین حسن روشن و هادی نراقی، اینا بچه تیم کریم قیاسی و عکسش هم بکنم دارین شما. اونجا بازم تیم دست دوتا سرهنگ بودش، آقای یاوری و آقای حشمت مهاجرانی، یه اسکینر هم بود انگلیسی که اونم در کنار تیم بود. خب اون موقع مربی های ما تجربی بودن، نه آقای یاوری مدرک مربیگری داشت، نه آقای حشمت مهاجرانی مدرک داشت. حشمت بعد که از ایران رفت، بعد از انقلاب رفتش به امارات، اونجا رفت کلاس دید و یاد زیر نظر مربیان بزرگ کار کرد و حتی مربی تیم ملی هم شد. خاطره از آقای بلیشخانی تعریف کردین که اومده پول سرشون صدای نفس. آره آره، میگم از نظر فیزیکی اونقدر قوی بود که اصلا وقتی میرسید به یه بازیکن به ناخودآگاه رها میکرد توپ، خیلی گردم کلو بود، جنگنده بود، بعد اون گرایشات ذهنی رو که باید برم اون توپو بگیرم و این داشت و واقعا بقیه هم فکر میگنه که باید مثل یه شیری که حمله بکنه به یه گرگ، یه همچی جریان داشت، یعنی هیچ حیوان درنده در مقابل شیر نر فرار میکنن یا حتی شکست میخورن، اینطوری بود پرویز و بسیار بسیار مرد محبوبی بود، محجوبی بود، البته خواسته های خودش هم داشت. من آمریکا بودم اینجا قرارداد 200,000 تومانی بست که ما همونه تعجب کرد، 200,000 تومن اون موقع قرارداد مثلا از تاج گرفت، هر باشگاه میرم این قرارداد داشت بود و اون موقع کسی ماشین نداشت، مثلا اون بنز قدیم رو داشت، مثلا زندگی بعدی هم نداشت، ولی بعد به خاطر مشکلاتی که به وجود اومد مجبور شد که ترک وطن بکنه و هنوز هم در آمریکاست یا فرانسه است. اینطوری بود، اینه که بچه تمایزش همین بود. الان شما مثلا علی کریمی رو شما از نظر مهارت فردی یه برتر بود دیگه، ولی علی کریمی وقتی صاحب توپ میشد فقط متکی به اون تکنیکش بود، ولی نمیدونست این تکنیک رو کجا باید استفاده کنه، بارها توپ رو از دست میداد. آنچه که باعث شده فوتبال ما پیشرفت نکنه گفتم جنبه های ساختاری و تشکیلی و مدیریتیه، ما مشکل مدیریتیه، مشکل تشکیلاتیه، مشکل زیر ساخت هاست، اینا رو نداریم ما، به اندازه کره جنوبی نداریم، به اندازه ژاپن نداریم، به اندازه استرالیا نداریم، اینا خیلی کمک میکنه به مربی، ما ابزار لازم داریم، این ابزار رو در اختیار مربیای ما نذاشتن. ما بچه‌ای که تو کلاس من میومدن 20 روز یا یک ماه بچه‌ای تیم ملی بودن اکثرشون، خب اونا الان خیلیشون دارن کار میکنن، فقط یه ذره تجربه اندوزی کردن، ولی شما اگه بخواید پیشرفت بکنید، رشد بکنید، باید تو مناسبات سالم باشه، سالم نباشه رابطه حاکم بشه بر ضوابط، خود اون مربی هم نمیتونه اون تمرکز لازم داشته باشه، مربی احساس امنیت نمیکنه. وقتی زمین نداری چگونه میخوای تمرین؟ ما استقلال بودیم، ما میام دم در استادیوم آزادی 20 تا ماشین پشت سر هم واسادی، همین گفتیم چرا نمیدیم داخل،
بعد یواشون میادیم جلوتر میدیم دربانه جلو ما گرفته نگهبان چی آقا شما پول زمین ندادی از اونجا میرفتیم نازیاباد اون زمین چی اسمش اونجا تمرین میکردی مشتی با... ها امیر بود همین امیر خان امیر قلنایی به هتل بدهکار بودیم به هواپیما بدهکار بودیم به زمین بدهکار بودیم به بچه ها بدهکار بودیم خب این چجوری میخواد فوتبال رشد بکنه بچه ها همش در امیر قله همش روزه میخوند که آقا نداریم بدبختیم بیچاره به خاطر مردم میایم بازی کنیم همش همین حرفش بارها بچه ها میشون بچه ها قور میزدن میگو آقا ما نداریم دیگه باید بریم خب بچه ها میدن که اگه نرم بازی کنم خب بعد به مردم شورش میکردم به اجبار میفتیم بازی میکردیم ولی واقعا بچه من خود من قرارده من دارم 30 تومن بود 35 تومن بود همین هم بودم 50 تومن بیشتر نبود چه سالی بود این استقلال؟ 84 دیگه کلن چند وقت اونجا بودیم؟ یک سال قهرمانی یک سال دوره قهرمانی بعد اومدم بیرون با استقلال شما قهرمان شدیم؟ بله 84 قهرمان شدیم دیگه و بعد صمد آوردن بعد یه مدت کوتاهی بودم بعد یه مربی آلمانی آورد امیر امیر اون موقع مسئول نم چی استقلال بود کنار بود ولی تو سایه همه کاره بودم امیر سم از سرمربی بود بعدم نه نمیشه کار کرد شما دوره خدای قلنایی از سابا جدا شدیم؟ نه امیر رفت کنار صمد مرفوعی گذاشتن بعد امیر میخواست بره تیم ملی اومد کنار که زمینه واسه مهیا بشه و بعد اومد تیم ملی چون جام جهانی هم گذشته بودی بچه ها اومده بودن همه علیدایی اینا بودن دیگه بعد بهشم بهشم گفته بودم ولی برای اینکه کسی هم نمیدونست ولی اومد کنار از استقلال که صمد بذاره که صمد امیر گذاشته هست این استقلال دست امیر بود بعد من دم پسر آلمانی اومد یه نفر اسمش هنو یادم نمیاد من دم داره قیف میچینه تو زمین گفتم این چیکار است اینجا اومده کی اومده گفت اومده استاد به شما کمک کنه تو داره معرفت در مورا گفتم که من یاد به کمک نداشتم که حالا اقلا با من یه هماهنگی میکردی از همونجا تو زمین ستارخان خیام ستارخان اداره بر گفتم خدافظ در مورد دوره حضورتون تو استقلال بگیم یک سالی که تو استقلال ببین یک سالی که من تو استقلال بودم خب من برده بود که میخوام کار تکتیکی تیم انجام بدم دیگه خیلی هم احترام میذاشم من مدرسش بودم تازه اومدم ولی کم کم احساس کردم که داریم کار میکنیم ولی این کار نیست که ما میخوایم چیزی که مورد علاقه من باشه مثلا سر تمرین داریم کار میکردیم یه دفعه تمرین قطع میکردیم وسط کار تمرین قطع میشه چرا؟ حالا مثلا اونور من دارم دفاعی کار میکنم اینور حتی آجا مثلا ما باید 20 دقیقه به من وقت دادن که کنم 10 دقیقه چه کار میدم گفت خب بیا اینور 20 دقیقه باید کار میکردم ما میکنم خب بیا میداریم تیما دست بیرش یه سری بر... کارهای انجام میشه گرفت که اصلا در شن و که به استقلال هم مثلا استاپ میکردم که برم کار از اصلاح کنم بچه ها بودن آقا مثلا سرده اون میشه هوا مثلا سرد بذار بازی کنیم امیر هم میگو بذار بازی کنیم هرچه هم میگفتم بابا امیر خان 20 میلیون آدم طرف داری این تیم اینجا محلی تیم محلی نیست باید روشون کار بشه نگه داریم کار رو بشون بگیم یه باید تاکتیکی داره کار همین که ما اون موقع اصلا حقیقت شدن این کارا نمیم کانتر اتک چیه ترانزیشن چیه این کارا نمیکردیم یعنی یه تیم واقعا استقلال پرسپولیس فقط به کمک همین مهره هاشن که هنوز هم همونطوره شما تصعب بیرون میبینی من یادم میاد بچه ها به هم ریخته بودن و یه بازی رو باخته بودیم خیلی بازی حساس هم بود بعد روانشناس آوردن بعد من یه ساعتی نیم ساعتی صحبت کرد بچه ها همون جمع کرد تو هتل همین هتل المپیک بعد بازی مهم هم با پرسپولیس بازی بودیم با کی نیم ساعت صحبت کرد که بچه ها که ما آروم کنه تنش زدایی کنه آخر سه که حرفش تمام شد علی منصور که با پول ما رو بدی همیشه درست میشه یعنی واقعا مشکل همینه یعنی ما همش ناله داشتیم و امیر هم یکی ویژگی هاش هاشیه هست یاد به متر کاری نداره یاد مال هاشیه هست و هاشیه هم خوب کنترل میکرد و خب ارتباط هم داشت با عناصری از بالا و این اعتماد ملت بازش بود که بچه ها کنش کنن بچه ها میدونستن که ایشون صرفا فقط مربی نیست برای همین هم کنترل میکرد بچه ها کنترل فقط یه مقداری یکی تو دا بچه ها بوده اگه مداری کورنش نمی کردن اونم میدونستن خبر چه خبر آروم میشه یه دفعه یادم میاد یه بنر خیلی بزرگ
طرف استقلال به نفع منصوریان باز شد. همون روز سکو بود آره. امیر نمیدونست، یه دفعه دید که باید جمعش کن، تا جمعش نکردم بازی رو چیز نکرد، شروع نکرد. چه کسی رو امیر با بازیکن بزرگ زیاد چیز نیست، نمیتونه رو سازگاری نداره ولی در مجموع خب الان خیلی با تجربه تر شد، الان میره بازیکن مربی خارجی میاد کنار خودش کارا رو انجام میدن، خودش هم یه نظارتی میکنه.